هر سال ما ایرانی‌ها تو 13 روز از بهار بار و بندیل رو میزنیم زیر بغل و با خانواده میزنیم به دل طبیعت. آش میخوریم، جوج میزنیم، بازی میکنیم و خلاصه دل از خونه میکنیم. اما یه عده میگن 13 به در فقط یک روز خوشگذرونی نیست. میگن پشت این روز یک کشتار خونین خوابیده. یه داستان عجیب که میگه ما هر سال ناخودآگاه داریم روی خاک اجداد کشته شدهمون جشن میگیریم. یعنی چی واقعا؟ یعنی 13 به در جشن زندگی نیست؟ نحسیه یا بازم پای دروغ قدیمی وسطه؟ سلام رفقا. امروز میخوایم با هم یه دروغ دیگر رو از دل خاک در بیاریم. دروغی که سالهاست به تاریخ و فرهنگ ما وصله کردن. بدون اینکه کسی بپرسه واقعا چی بوده؟ از کجا اومده؟ چرا؟ قراره با هم این داستان رو بشکافیم. آروم، مستند، بی‌تعارف، مثل همیشه. ماجرای نحسی 13 به در به یه داستان قدیمی برمیگرده. داستانی که از دل یک کتاب مذهبی به نام استر بیرون کشیده شده. داستانی که میگه تو همین روز یعنی 13 فروردین 77,000 ایرانی به دست یهودیان کشته شدن. محتوای این روایت از همون اول عجیب به نظر میرسه، ولی بعضیا بدون بررسی اون رو گذاشتن وسط تاریخ ما. پرسش اینه، این داستان چیه؟ از کجا اومده؟ و اصلا چقدرش واقعیه؟ طبق نوشته های کتاب استر، استر یه دختر یهودی زیبا بود که از بچگی پدر مادرش رو از دست داده بود و سرپرستیش رو عموش مردخای به عهده داشت. مردی یهودی که خودش از نسلی بود که بعد از فتح اورشلیم توسط نبوکدنصر پادشاه قدرتمند بابل به اسارت گرفته شده و به بین النهرین تبعید شده بودند. حالا سالها گذشته، امپراتوری ایران قدرت گرفته و خشایارشاه بزرگ شاهنشاه ایرانه و مردخای به همراه استر توی شهر شوش، پایتخت زمستانی شاهان هخامنشی زندگی میکنند. تو روایت کتاب، مردخای در اطراف کاخ دستفروشی میکرده و همین حضورش مسیر زندگی استر رو به کلی عوض میکنه. اونطور که تو متن کتاب اومده، روزی خشایارشا در پایان جشنی 180 روزه، وقتی که کاملا مست و از خود بی خود بوده، تصمیمی میگیره که در شأن هیچ پادشاهی نیست. به خدمتکاراش دستور میده که وشتی ملکه دربار رو به مجلس بیارن، اما نه برای احترام، نه برای مشورت. شاه میخواد ملکه رو به رهنه مقابل چشم همه بزرگان و درباریان حاضر کنه. دلیلش فقط اینه که قدرت و سلیقش رو به رخ بکشه. انگار بخواد بگه ببین چه جواهری تو خزانمه. یعنی بدن ملکه قراره بشه ابزار پوز دادن پادشاه ایران. اما وشتی نمیپذیره و نمیذاره تحقیرش کنن. و این نه توی اون فضای مرد سالار مثل یک سیلی میخوره تو صورت شاه. درباریا ترس به دلشون میفته. میگن این کار وشتی اگه بی جواب بمونه، فردا زنهای دیگه هم از شوهراشون حرف شنوی ندارن. نتیجه وشتی از مقام ملکه کنار گذاشته میشه. با عزل وشتی حالا تاج بی صاحب مونده بود و شاه باید برای دربارش یک ملکه تازه پیدا میکرد. اونطور که تو متن اومده، شاه به جارچیان فرمان میده تا توی شوش و همه شهرهای پادشاهی خبر رو اعلام کنند. مسابقه‌ای برای انتخاب زیباترین دختر کشور برای نشستن روی تخت ملکه‌گری. دستور ساده بود. همه دختران باکره و زیبارو از هر قوم و قبیله‌ای جمع‌آوری بشن و به حرمسرای سلطنتی در شوش منتقل بشن. هر کدوم قرار ماها آموزش ببینن، خودشون رو آراسته کنن و بعد از اون یکی یکی پیش شاه برن تا بالاخره یکی انتخاب بشه. تنها یکی که بتونه جای وشتی رو بگیره. رقابتی شروع میشه که فقط بر پایه ظاهر بنا شده و درست همینجاست که پای استر به قضیه باز میشه. استر فقط یک دختر زیبا نبود که اتفاقی وارد رقابت بشه. کسی که مسیر رو براش باز کرد همون عموی ساکت و زیرکش بود که از بچگی بزرگش کرده بود. مردی که همیشه اطراف کاخ پرسه میزد، بی صدا نگاه میکرد و خوب میدونست که این رقابت میتونه یه فرصت خاص باشه. شاید تنها شانسی که میشه از دلش راهی به قدرت باز کرد. اون استر رو تشویق کرد که شرکت کنه، اما یه شرط براش گذاشت. هیچ کس نباید بدونه کی هستی. ساکت بمون. بذار فقط ظاهرت رو ببینن.
و اینجوری استر با یه هویت نصف نیمه ولی هدفدار وارد رقابت شد. رقابت شروع شده بود. صدها دختر زیبارو از سراسر امپراتوری، از خاندانهای بزرگ و قبایل دور و نزدیک، یکی یکی به حرمسرای شاه منتقل شدند. همشون وارد یه پروسه طولانی شدن. 12 ماه تمام. آموزش، آراستن، روغنمالی، عطرپاشی، تمرین رفتار درباری. هر شب یکی از اونها به نوبت پیش شاه میرفت و اگه خوشش نمی اومد دیگه بر نمیگشت. همه چیز خلاصه شده بود توی چند ساعت زیبایی، سیاست، شانس و سلیقه پادشاه. نوبت به استر رسید. ظاهر ساده‌اش، نگاه متینش و اون سکوت سنگینی که پشتش حرف بود، دل شاه رو برد. پادشاه تاج رو برداشت و روی سر استر گذاشت. حالا یه دختر ناشناس با گذشته‌ای پنهان شده بود ملکه رسمی شاهنشاهی ایران. طبق متن کتاب استر، خشایارشاه وزیری داشت به نام هامان، مقام دوم کشور، مردی مغرور و تشنه احترام. شاه فرمان داده بود همه بهش تعظیم کنند. برای درباریا احترام به هامان یعنی اطاعت از خود شاه. اما یک روز وقتی هامان از بازار به سمت کاخ میرفت، متوجه شد که یک مرد در برابرش تعظیم نکرده. اون کسی نبود جز مردخای و همین موضوع شعله یک کینه عمیق رو روشن کرد. هامان تصمیمش رو گرفته بود. مردخای باید تاوان تعظیم نکردنش رو میداد. شاید اعدام، شاید تحقیر عمومی، فرقی نمی‌کرد. فقط باید تنبیه میشد تا بقیه بدونن جلوی وزیر اعظم سر بالا گرفتن یعنی چی. اما درست وقتی که هامان داشت نقشه هاشو میچید، یه اتفاق همه چیز رو عوض کرد. مردخای، همون مرد ساکت و بی‌ادعا، یک راز خطرناک رو شنید. دوتا از نگهبانهای دربار نقشه کشیده بودن تا خشایارشا رو ترور کنن. مردخای سریعاً خودش رو به استر رسون. استر هم موضوع رو به شاه گفت. نقشه بررسی شد. درست عذاب در اومد. خائنین اعدام شدن و اسم مردخای توی دفتر رسمی پادشاه ثبت شد. حالا دیگه اون فقط عموی ملکه نبود. کسی بود که جون شاه رو نجات داده بود. نجات شاه فعلا مردخای رو از خشم هامان حفظ کرد. اما اون کینه‌ای که تو دل وزیر نشسته بود پاک شدنی نبود. بعد از برملا شدن نقشه ترور و مشخص شدن نسبت مردخای با ملکه، رفت و آمد مردخای به دربار بیشتر شد. حالا دیگه حضورش توی فضاهای رسمی عادی شده بود و این یعنی روبرو شدن بیشتر با هامان. برخوردها بیشتر شد و با هر نگاه آتش نفرت بین این دو شعله‌ورتر میشد. هامان هنوز از بی‌احترامی مردخای کینه به دل داشت. مردخای هم حالا که دستش به دربار رسیده بود ساکت نمیموند. مردخای با کمک استر شروع کرد به تأثیر گذاشتن روی ذهن پادشاه. درباره ماجرای ترور حرفای مطرح میشد به شکلی که طوری وانمود بشه شاید هامان با اون مقام بالا و جاه طلبی که داشت توی جریان بوده. نه مدرکی، نه شاهدی، فقط تردیدهایی که روز به روز تو ذهن شاه جا باز میکرد. بالاخره شاه قانع شد. هامان وزیر قدرتمندش باید کنار میرفت. پادشاه بدون محاکمه رسمی دستور داد هامان و پسرانش اعدام بشن. و در عوض مردخای، کسی که تا همین چند وقت پیش در حاشیه کاخ دیده میشد، به دلیل نسبت خانوادگی با ملکه و همچنین افشای نقشه ترور به جای اون منصوب شد. حالا مردخای با عنوان تازه وزیر اعظم پشت همون میز قدرت نشسته بود، جایی که قبلا براش تعظیم نکرده بود. بعد از سقوط هامان و رسیدن مردخای به قدرت، طبق متن کتاب استر، اون با فرمان رسمی شاه اجازه یافت دشمنان قومش رو در تمام امپراتوری از بین ببره. روز مشخص شد، فرمان صادر شد و آنچه نباید اتفاق افتاد. در کتاب روایت شده 77,000 نفر کشته شدند، بدون دادگاه، بدون محاکمه، تنها با یک دستور. در آن روز برای در امان موندن از دست نیروهای مردخای،
ایرانیان خونه و کاشانه خود را رها کردند و به دامن طبیعت پناه بردند. جایی که از چشم و شمشیر سربازان مردخای در امان باشند. و اون روز همان روزی بود که بعدها به نام 13 بدر شناخته شد. و همونطور که برخی از ایرانیان برای نجات به دل طبیعت پناه بردند، از اون سو پیروان مردخای هر سال اون روز رو جشن گرفتند. جشنی که به اون پوریم میگن. واژه‌ای برگرفته از پور در زبان عبری به معنای قرعه. گفته میشه این نام اشاره داره به قرعه کشی میون دختران جوان برای ورود به دربار و انتخاب ملکه. همون رقابتی که استر از دل اون وارد کاخ شد و مسیر داستان تغییر کرد. حالا وقتشه این دروغ رو بشکنیم. وقتشه بفهمیم 13 بدر نه نحسه نه نشونه فرار، بلکه یه رسم کهن ایرانیه که سالهاست دارن تحریفش میکنن. اما قبل از این که بریم سراغ بخش بعد و با سند و دلیل راز این تحریف تاریخی رو فاش کنیم، ازتون یه خواسته دارم. اگه با این روایت همراه بودید، همین الان ویدیو رو لایک کنین تا ما هم با انرژی و دلگرمی بیشتر بریم سراغ ادامه این ماجرا. دو قسمت قبل داستانی رو شنیدیم که دختری یهودی از طریق یک رقابت بین صدها دختر زیبارو وارد دربار ایران و به ملکه تبدیل شد. اما حالا وقتشه بپرسیم آیا همچین چیزی واقعا تو ساختار سیاسی ایران باستان ممکن بوده؟ واقعا ملکه ایران از طریق مسابقه زیبایی انتخاب می شده؟ در ایران باستان به ویژه در دوره هخامنشیان خون و نژاد اصل اول انتخاب ملکه بود. همسر پادشاه باید از میان خاندانهای بزرگ و اصیل انتخاب می شد. معمولاً از قوم پارس یا قوم ماد. نمونش آتوسا، دختر کوروش بزرگ و مادر خشایارشا بود که به همسری داریوش بزرگ در اومد. این ازدواجها فقط خانوادگی نبودند، بلکه پیمانهای سیاسی بزرگ بودند که تعادل قدرت رو توی دربار و امپراتوری حفظ می‌کردند. و برخلاف روایت کتاب استر، هیچ گونه رقابت عمومی بین دختران برای انتخاب ملکه وجود نداشت. انتخاب همسر برای شاه بخشی از سیاست درون درباری بود، نه یک شوی زیبایی. بر اساس منابع تاریخی، ملکه واقعی خشایارشا زنی به نام آمستریس بود، نه استر. آمستریس یک نجیب زاده پارسی و دختر اوتانس بود، یکی از 7 اشراف زاده‌ای که در جریان قتل بردیای دروغین به داریوش کمک و زمینه به پادشاهی رسیدن اون رو فراهم کردند. این خاندان از معتبرترین و با نفوذترین خانواده‌های پارسی بودند و آمستریس دقیقاً طبق ساختار سیاسی هخامنشی از دل همان اشرافیت نژادی و قبیله‌ای پارس به ملکه تبدیل شد. بنابراین برخلاف آنچه در کتاب استر اومده، نه مسابقه‌ای در کار بوده، نه قرعه کشی و نه ورود دختری ناشناس به دربار. مورخانی مثل کتزیاس و گزنفون هم از آمستریس به عنوان همسر رسمی خشایارشا نام بردند. حتی هرودوت، مورخی که خودش در زمان خشایارشا و اردشیر اول زندگی کرده و بارها خصومتش با پارسیان و هخامنشیان رو نشون داده، در روایت‌های مفصلش از دربار هخامنشی هیچ اشاره‌ای به نام‌هایی مثل استر یا وشتی ملکه خیالی در کتاب استر نکرده و این یعنی احتمالاً این دو نام ساخته‌های داستانی هستند، نه شخصیت‌های تاریخی. جالبه بدونیم همین هرودوت با وجود دیدگاه منفیش نسبت به ایرانیان درباره قدرت و نفوذ آمستریس چیزهایی نوشته. مثلا نقل کرده که اون یکی از زنان حرمسرا رو تنها به خاطر گذروندن یک شب با خشایارشا به شکل خشنی مجازات و حتی به قتل رسونده. یعنی حتی در نگاه مغرض‌ترین مورخان غربی، ملکه ایران زنی بود با نفوذ و اختیار، نه یک چهره منفعل که از دربار رونده شده یا قربانی یک نمایش عمومی شده باشه. یکی از نکاتی که در دل این ماجرا پنهانه، مقام و منزلت زن در ایران باستانه. برخلاف روایت کتاب استر،
که زن رو ابزاری برای نمایش قدرت پادشاه نشون میده، در فرهنگ ایرانی زن جایگاه مقدس و مورد احترام داشته. نمونش جشن سپندارمزگانه، روزی در تقویم باستانی ایران که برای گرامی داشت مقام زن و مادر برگزار میشه. سپندارمزد، ایزدبانوی زمین و عشق پاک، نماد احترام به زن در نقش پشتیبان زندگی، خرد و اخلاق بوده. چطور ممکنه در سرزمینی که برای زن جشن سالانه و قداست دینی قائل بودن، پادشاهش بخواد ملکه خودش رو جلوی جمع به نمایش بذاره؟ ویل دورانت، مورخ آمریکایی، و پیر لاروس، نویسنده و لغتنامه نویس فرانسوی در قرن 19، در نوشته‌های خودشون بارها به جایگاه زن در ایران باستان اشاره کردند. اونا تأکید میکنن که زنان دربار بدون تخت روان و بدون پوشش از کاخ خارج نمی شدن. چه برسه به ملکه، مهمترین زن در امپراتوری هخامنشی، که قرار باشه جلوی جمع به نمایش گذاشته بشه. از نگاه این نویسندگان، ایران باستان زادگاه حیا و عفت بوده، فرهنگی که پوشش زنان نه از اجبار بلکه از ریشه های اعتقادی و منزلتی نشأت می گرفته و بعدها به عنوان یک الگو به سایر نقاط جهان صادر شده. جالبه بدونید که حفظ حیا فقط مخصوص زنان نبوده. مردان درباری هم با پوشیدن لباسهای بلند و گشاد اندام خودشون رو از دید عموم پنهان می‌کردن، چون پوشش نماد وقار و احترام بوده، نه صرفاً یک لباس ساده. اما سند تاریخی دیگه‌ای که نباید ازش غافل شد، ساختار قدرت در دوره هخامنشیانه. در این نظام حکومتی همه چیز با نظم و اصول مشخص پیش می‌رفت. حتی ساتراپ‌ها، یعنی حاکمان ایالات دوردست امپراتوری، از بین نجیب زادگان پارسی و نزدیکان دربار انتخاب می‌شدند. دلیلش روشن بود: تا هم وفاداری سیاسی تضمین بشه و هم اداره امپراتوری بین چهره‌های مورد اعتماد شاه تقسیم بشه. تو همچین ساختاری امکان نداشت ملکه ایران، که مهمترین زن دربار بود، از بیرون اشرافزادگی و بدون سابقه سیاسی یا خاندانی وارد دربار بشه، اون هم با قرعه کشی. طبق روایت کتاب استر، بعد از سقوط هامان، مردخای، عموی استر، به جایگاه صدراعظمی دربار ایران میرسه. جایگاهی که در ساختار قدرت هخامنشی یکی از حساس‌ترین و استراتژیک‌ترین مقامات امپراتوری بوده. اما نکته اینجاست: مردخای نه از خاندان پارس بود، نه از اشراف ماد، نه نسبتی با دربار داشت، نه پیشینه‌ای از خدمت در ساختار حکومت. فقط به خاطر نسبتش با استر و نجات پادشاه از یک توطئه، ناگهان به دومین فرد قدرتمند امپراتوری تبدیل میشه. در حالی که حتی حاکمان مناطق دورافتاده هم باید از اشراف وفادار انتخاب می شدن. حالا چطور ممکنه یک فرد غیربومی با هویتی مخفی بدون سابقه سیاسی صدر اعظم ایران بشه؟ این بخش از داستان بیش از پیش نشون میده که با افسانه خیالی روبرو هستیم، نه یک روایت تاریخی. یکی دیگه از نکات مهمی که نباید نادیده گرفت اینه که در هیچ یک از کتیبه‌های رسمی به جا مونده از دوران هخامنشی نامی از شخصی به نام هامان برده نشده. این در حالیه که از چهره‌های واقعی و رسمی دربار مثل فرانکه، وزیر خزانه، گیوبروه، استاندار بابل و یکی از 7 اشراف همراه داریوش و بقابخش در منابع مختلف به عنوان وزرا و مقام‌های عالی رتبه هخامنشی بارها یاد شده. پس چطور ممکنه کسی مثل هامان، که کتاب استر اون رو وزیر اعظم شاهنشاهی معرفی میکنه، توی هیچ کتیبه‌ای و سند تاریخی حتی اسمش هم نیومده باشه؟ یکی از نکاتی که کمتر بهش توجه میشه اینه که جشن پوریم که در کتاب استر روایت شده، هر سال در روزهای 14 و 15 ماه آدار در تقویم عبری برگزار میشه. ماه آدار معمولاً با اسفند در تقویم شمسی ما تقارن داره، یعنی حدود 1 ماه قبل از 13 به در. بنابراین از نظر زمانی
هیچ تقارن مستقیمی بین روز 13 فروردین و جشن پوریم وجود نداره. این یعنی اگر قرار بوده کشتاری رخ بده، نمیتونه مستقیما به روز 13 بدر ربط داشته باشه. پس این ادعا که 13 بدر به خاطر قتل عام در اون روز نحس شده، پایه زمانی نداره. اما اون چیزی که به عنوان نحسی عدد 13 به ما فروخته شده، ریشه در تاریخ ایران نداره. این باور از فرهنگ‌های غربی وارد شده و هیچ پایه‌ای تو تقویم و باورهای باستانی ما نداره. در تقویم زرتشتی و فرهنگ ایران باستان، روز 13 فروردین به نام تیشتر شناخته میشه. ایزدبانوی باران، طبیعت و حاصلخیزی. ایرانیان در این روز به دامن طبیعت میرفتن، نه از ترس، بلکه برای شکرگزاری از زمین و زندگی. براش جشن میگرفتن، سبزه گره میزدن و زندگی رو در آغوش طبیعت ادامه میدادن. 13 بدر در ایران باستان روز زندگی بوده، نه نحسی. همچنین دروغ 13 هم از فرهنگ غربی وارد شده که به دروغ اول آوریل معروفه و هیچ منبع تاریخی نداره. و در آخر باید این نکته رو یادآور بشم که طبق نظر اکثر مورخین، داستان استر یک افسانه بابلیه که سر زبونها افتاده و ریشه نام استر همون ایشتار و مردوک هم ریشه نام مردخایه که خدایان آشور و بابل بودن و همچنین هامان نام یکی از ایزدان ایلامی بوده. پس حواستون باشه که پوریم هیچ ربطی به 13 بدر نداره و این فقط یه نقشه است تا همونطوری که بنی امیه جشن مهرگان و تیرگان رو از تقویم ما حذف کرد، 13 بدر و بعدش نوروز هم حذف کنن. خب رفقا، حالا که با هم مرور کردیم و دیدیم که داستان استر و هامان یکی روایت ساختگیه که بیشتر به درد قصه‌گویی برای بچه‌ها میخوره، وقتشه با خیال راحت، با دل خوش، با خانواده و رفقا 13 تون رو بدر کنید. جشنتون پر از خنده و طبیعت و عشق. فقط یه خواهش کوچیک، موقع خوردن کاهوس کنجبین جای ما رو هم خالی کنید و با کامنتاتون و مخصوصا با سابسکرایب کردن کانال به همون انرژی بدین تا با قدرت ادامه بدیم و تو قسمت‌های بعدی باز هم با هم درباره تاریخ واقعی ایران گپ بزنیم. تا ویدیو بعدی، زنده باد ایران و لعنت به دیو دروغ.